امیر هستم و خوش اومدید به ویدیوی جدید من. امروز ما میخوایم بهتون آموزش بدیم که چطوری توی FC25 ما بریم تمرین کنیم، نه اینکه بازی کنیم، بریم تمرین کنیم. زیاد مراحل خاصی ندارم توی که بخش مثل کیکاف که میریم بازی میکنیم، اونم همین طوریه. زیاد مثلا تنظیمات و این چیز میزان نداره، خیلی راحته. خب اگه ویدیو رو دوست داشتید لایک کنید و سابسکرایب کنید چنل منو. ما همونطوری که میبینیم میریم توی بخش زده learn to play، اونو کلیک بکنیم 4 تا بخش میادش. خب یکی ترینینگ کنتر، یکی راش، یکی اسکیل گیم و یکی هم پرکتیس آرنا. پرکتیس آرنا رو کلیک میکنیم میریم توی این بخش اون دکمه وسط بزرگ هستش تو دستا، اونو بزنیم شروع میکنه با بازی. حالا اگه اون دکمه بغل مثلث رو بزنیم میاد تو این بخش که زد کامرا چطوری باشه، پرو باشه، اینطوری میشه شکل تصویرش. خب ما همینطوری یه ذره تمرین میکنیم، چند تا شوت میتونید بزنید. شما میتونید کاشی تمرین کنید، میتونید شوت کاتدار تمرین کنید، یا میتونید دریبلا رو تمرین کنید. خب یا اینکه میتونید اصلا یه بخش داره که زده پرکتیس متج، یعنی اینکه 11 تا بازیکن اون تیم آبیه که اون گوشه هستن، 11 تا بازیکن هم این تیم زرده که تیم خودمونه. خب میتونیم بریم 11 به 11 بازی بکنیم. حالا سبک بازی اونا رو میتونیم تغییر بدیم، میتونیم در لژندری بزنیم، ورد کلاس بزنیم، یا همه چی. حالا اگر ما همینطور که میبینیم این نقطه زردی، اگه همینطور بشیم مربع رو بزنیم، خب مربع رو بزنیم بازیکن میاد. حالا اگه مثلث رو بزنیم رنگش عوض میشه، خب اون وقت دوباره مربع رو بزنیم بازیکن میاره. حالا چطوری اینطوری بازیکن میاره؟ دایره رو هم بزنی، خب این بازیکن هم میره سر جای خودش. خب دیگه مثلا شما تو این بخشی که فیفا گذاشته توی چیز توی FC25 خیلی بخش خوبه. ببین زده ورد کلاس میتونه باشه، من الان گذاشتم ورد. حالا وقتی میخواید کاشی بزنید چی میرید روی فریکیک که رفتید میاد فضایی که متراژ ضربتون رو میتونید انتخاب کنید که از چند متری باشه. حالا این یارو من نمیدونم، فکر کنم گونزالس تو واسه آرژانتین شاید بد کاشی میزنه، گند رید. خب حالا ما مثلا این بازیکن خوبی نیستش، ولی اگه مثلا مسی بود 100% این گل بود، تو چارچوب هم نزد. دیگه ما میایم بیرون برای اینکه بتونیم چطوری بازیکنش رو عوض کنیم. بازیکن میریم توی ستینگ. خب وقتی رفتیم توی ستینگ میایم پروفایل، تو پروفایل رو میزنی و پروفایل منیجر رو میزنی رو یوزر تو. حالا هر یوزری هستی کلیک میکنید، میاد اینجا تیمتون رو میتونید انتخاب بکنید. خب من آرژانتین رو مثلا انتخاب کردم. وقت میام بیرون زده ادیت تیم، میتونیم بازم فکر کنم اینم میشه تیم اونو عوض کرد، یعنی چند بار میشه. خب اینجا ترکیب میتونیم عوض کنیم. مثلا من خاشار همه رو مسی بودشه، من نمیدونم چطوری اون گوندالس کاشی میزنه. حالا اینطوری ما میتونیم تیم اونو عوض بکنیم. حالا اینجا من نمیدونم 2 تا بخش داره، 2 تا بخشش یعنی همین، یعنی بخش قبلی یادتون باشه همین طوری بود، زیاد فرق نمیکنه واسه ما. زیاد که نه، عین همین همه شد.
حالا من همینطور میذارم. همشو مسی هم نمیشه گذاشتش، خودش ارور میده. یا آلوارز میذاره یا رومو میذاره یا گونزالس. همشو یه بازیکن نمیشه گذاشتش. مثلا من کورنرا رو فکر کنم همشو مسی گذاشتم. نه کورنرا مسی نذاشتم، گونزالسه. الان مسی شد دیگه. من کاپیتان مسی، کاپیتان 100% باید مسی باشه. الان بخور رومو باشه. خب دیگه ما دیگه الان چیز دیگه ای نمونده که بهتون آموزش بدم. الان من فقط دنبال اینم که چطوری بازیکنه رو تغییرش بدم. هر دفعه این کارو میکردم درست بودش، یعنی درست میشدش که بازیکن رو همون میشدش. مثلا من منتخب جهان برمی داشتم واسه تمرینی، دقیقا همین بودیش. روبرتو کارلوس این کاری کردن، روبرتو کارلوس شدش کسی که کاشیه میزد. بذار ببینیم دوباره، حتما گونزالس دوباره. بذار ببینیم، بله دوباره گونزالس که کاشته های واقعا خوبی هم اصلا نمیزنه، گم میزنه تا اینکه کاشته بزنه. اوه حالا این خوب بودش، این بد نبود. بذار ببینم این یکی رو چیکار کنه، میتونه گلش کنه یا نه. زمینی بزنیم ببینیم. زمینی نمیشه. زمینی زدم و قدرتی زدم میشه، ولی با این یارو قدرت شد من از این بیشتره. من نمیدونم این چطور دعوتش کردم تیم ملی، اصلا چطور فیفا گذاشتتش تو FC25. من نمیدونم خدا وکیلی. حالا بریم تو ستینگ. خب من میخواستم بازیکن رو عوض کنم، ولی خب نمیشه. من میرم تیم رو عوض میکنم. سگ خوب میخوام تیم رو کنم منتخب جهان. منتخب جهان اینجا بود؟ نه اینجا نیستش. چرا دوتا دیگه؟ یعنی چی؟ چرا اینطوری کرده فیفا؟ این چیه؟ از این هست. خب اون تیماشو در نمیخورم. پیدا کردم. همینو میزنیم اینجا. من نمیدونم چرا منتخب جهان این چه لیگیه آبیه. من نمیدونم چرا منتخب جهان گذاشته آخر اینجا. اصلا منتخب جهان چرا این گذاشته اینجا با سلتیک. یه چیز جالبی که هستش تو FC26 منتخب جهان خیلی تیمش قوی تره. مثلا پوشکاش هستش و دو تا تیم هستن. خب یه تیم هم داره FC زلاتان، یعنی زلاتان بازی میکنه توش. اول بازیکن زلاتانه. خب حالا میریم تو پرکتیس آرنا که اینطوری میشه. مشکل دارم. بازیم کاشته میریم رو فریکیک دیگه. روبرتو کارلوس چون روبرتو کارلوس 100% گل. حالا بسیاری به نوع کاشته زدن این گل نیست. متکله یارو از اینجا دیگه گل نمیشه خدا وکیلی. چرا خود روبرتو کارلوس از اینا زده به فرانسه. خب اگه ویدیو رو تا آخر دیدی لایک کنید و چنل رو سابسکرایب کنید.